هفدهم آذر ماه 1396 خورشیدی و 8 دسامبر 2017 میلادی. امشب صفحه آخر اختصاص دارد به وحید حقانیان، معاون اجرایی رهبر معظم. قبل از تقدیمی خدمتتون عرض کنم که موظفم خدمتتون عرض کنم که نظر مهمانان محترم برنامه الزاماً نظر صدای آمریکا نیست. تقدیمی این هفته از یک آتش نشان است با 28 سال سابقه کار به حسن روحانی، رئیس جمهوری اسلامی. سلام. خطاب به آقای روحانی و وزرای مربوطشه. معامل کلم نیرنسانیش. معامل اولش آقای جهانگیری. آقای روحانی، دولت امید تدبیر شما بر ما آتشانهایی که باید از سازمان بازرسی باز کرد کشید. چلی دولت زج و تبعیز بی عدالتی سال 92 مجلس تصویب کرد شغل همه آتشان سخت جهه باره. دولت چکار کرد؟ آتشان هایی که بکنش کارگری بود شغلشون سخت جهه باره تصویب کرد و ایدی عمل کردن، یعنی تعمیر اجتماعی اقدام کردی قانون تصویب شده. سازمان باسی که شدید باری قانون نرفت، عملا آتشان هایی که حکم کارمندی داشتن ولی شغلشون آتشان بود این قانون براشون اجرا نشد تا بعد از حادثه تخت پلاسکو 18 بهمن 95 مجلس ایران از نو تصیب کرد در اثر شکایت فراوان آتشان ها که شغل همه آتشان ایران تخت جناوره. بودجش هم جهت اجرا در سال 96 اختصاص داده مجلس. 8 ماه از سال 96 گذشته هنوز دولت شما بخشنامه مربوطه رو به مرکز استان ها استاندار شهرداری ابلاغ نکرده. هر کسی را خود یکی 28 سال خدمت کرده به دلش داغونی به سر کمبود امکانات جونش نزد کنن. یکی چشم از دست داده، یکی پا از دست داده، یکی قلب از دست داده. با کمترین امکانات با جان اینا از زر مایه گذاشتن خدمت کردن و هنوز هم دارن کار اجباریشون میگیرن چون توان کاری ندارن. بعضی ها چطور انصاف شما دارید؟ شما چطور مسلمانی میکنید؟ عدالت میکنید؟ سمتی که برای وحید حقانیان تعریف شده معاونت اجرایی بیت رهبر. رئیسش که خود رهبر، یعنی رئیس بیت رهبر خامنه ایست و وحید حقانیان معاون اجرایی اونه. یعنی وحید حقانیان معاون اجرایی خامنه ایست، مثل مثلا محمدی گلپایگانی که رئیس دفتر خامنه ایست، اگرچه رئیس دفتر بیت رهبری معرفی میشه. حالا اینا رو برای چی گفتم؟ یکی برای اینکه اهمیت موقعیت وحید در کل حکومت رو درست ببینیم. معاون اجرایی یعنی همه کاره، یعنی مجری تمامی تصمیمایی که رئیسش میگیره در هر حوزه‌ای. یکی این، یکی دیگه این که وقتی رهبر معاون اجرایی داره و یعنی خودش رئیس اجرایی کشور است، دیگه رئیس جمهور که رئیس قوه اجرایی کشور چه معنی داره؟ هیچ. همه کارا دست رهبره و بیت رهبر که هم سازمان اطلاعات داره، هم نظام اقتصادی و مالی داره که قدرتمندترین بنیاد مالی کشور ستاد اجرایی فرمان امامه که فقط 52 میلیارد دلار قیمت زمین‌ها و ساختمان‌هایی است که داره، 40 میلیارد دلار قیمت فقط یکی از 37 تا شرکتی که مورد تحریم آمریکا است مال ستاد اجرایی. این یکی از نهادهایی است که بیت رهبر معظم اداره می‌کنه. بیت هم معاونت و مشاورت و امور خارجی داره که خیلی از مناسبات خارجی رو مستقیم هدایت میکنه، ولایتی رو به عنوان مشاور ارشد رهبری میفرسته این کشور و اون کشور. وحید حقانیان به عنوان معاون اجرایی این دم و دستگاه عیناً وظیفه‌شو براتون میخونم. وظیفه ابلاغ تصمیمات و نقطه نظرات رهبر معظم به دستگاه‌های مختلف سیاسی، امنیتی و نظامی و ایجاد هماهنگی میان آنها را بر عهده دارد. میتونه جلو همه بگه خدا معاون اول رئیس جمهور رو لعنت کنه. هیچکی هم جرأت نمی‌کنه مؤاخذه‌اش کنه تو نظامی که توهین به مقامات جرم و مجازات داره. ماده 609 قانون مجازات اسلامی: هر کس با توجه به سمت به یکی از رؤسای سه قوه یا معاونان رئیس جمهور یا وزرا یا یکی از نمایندگان مجلس شورای اسلامی یا نمایندگان مجلس خبرگان یا اعضای شورای نگهبان یا قضات یا اعضای دیوان محاسبات یا کارکنان وزارتخانه‌ها و مؤسسات و شرکت‌های دولتی و شهرداری‌ها در حال انجام وظیفه یا به سبب آن توهین نماید، به 3 تا 6 ماه حبس
و یا تا 74 ضرب شلاق و یا 50,000 تا 1,000,000 ریال جزای نقدی محکوم می شود. این نص صریح قانون خودشون. آیا استثنایی هم هست بر این قانون که مثلا یکی از دوروریای رهبر اگه توهین کنه به یکی از دوروریای رئیس جمهور، پیگرد قضایی نداره؟ مثلا از آقای محمد اولیای فرد، وکیل دادگستری. ملاک تشخیص توهین عرفه، یعنی عرفیات جامعه است که مشخص میکنه که یه لفظی توهین محسوب میشه یا محسوب نمیشه. توهین میتونه توی لفظ باشه یا در فعل باشه، اما توهینی که در لفظ باشه باید صراحت داشته باشه. ماده 608 قانون مجازات اسلامی بخش تعزیرات میگه که توهین به افراد هم از فحاشی و به کار بردن الفاظ رکیک به افراد 74 ضربه شلاق داره یا جزای نقدی 50,000 تومان تا 100,000 تومان. اون چیزی که در توهین لفظی ملاک عمله اینه که اون لفظ صراحت بر توهین داشته باشه. حتی ماده واحده مصوب 1379 هم همینه میگه، میگه کلمه توهین آمیز محسوب میشه که به صراحت در واقع بیان بشه و صریح باشه در این موضوع. اما لعن و نفرین موضوعش جداست از توهین. مثلا فرض بکنید در همین موردی که شما فرمودین، مثلا آقای اقانیان گفته خدا لعنت کنه آقای جهانگیری رو. ببینید، لعن و نفرین کردن در قانون جرم‌انگاری نشده، بنابراین توهین رو قاضی باید تشخیص بده که آیا این کلمه توهینه یا نه. امکان داره چیزی که من میگم لعنه و نفرینه، قاضی توهین محسوب کنه، یا چیزی که من میگم توهینه، قاضی حساب بکنه بنا به عرفیات جامعه بگه که نه، این مثلا توهین نیست، این خارج از توهینه. خب ببینین، ملاک تشخیص توهین، آقای اولیای فرد نخستین تأکیدی که کردن این بود که عرف جامعه است. خب این که روشنه که تو عرف ما خدا لعنتش کنه فوشه، توهین آشکاره. حالا اصلا طرفین به خدا معتقد باشن یا نباشن، بعضی حرفا هست در فرهنگ در واقع زبان مردم ایران، بعضی حرفا هست که معنای مجازیشون بیشتر مورد استفاده و فهم جامعه است. مثلا همین خدا لعنتش کنه. بذارین دقیق ببینیم اون قسمتی رو که آقای وحید حقانیان این برخورد رو میکنه، این لحن رو به کار میبره درباره معاون اول رئیس جمهور آقای اسحاق جهانگیری. یعنی این سیاسیش کردن، زود شروع کردن از مسکن مهر خدا لعنت کنه معاون اول رئیس جمهور آقای جهانگیری، اولین تخم لق به سیاسی رو ایشون گذاشت و زود اعلام کرد تو جلسه اقتصاد معاملاتی که آقا مسکن مهر اصلا چه ربطی داره، مردم گرفتاری دارن، حالا تو شروع کردی از مسکن مهر چه ارتباطی؟ ما اصلا بی خودی بعد 12 میلیون 10 میلیون آدم تو مسکن مهر اینا متزلزل بکنن. مسکن مهر من خودم دیدم، کارشناس ما دیدید 27 نفر از سازمان نظام مهندسی زنجان آمدن دیدم، گفتم مشکل نداره سازمان، اما نما لرزش داره 7.3 به یه عبارتی 7.6 خیلی وحشت نگه تو خطش که قرار بگیره کنفه یکون میکنه. خب ما فعلا حالا بعدا به ماجرا مسکن مهر میپردازیم، ما فعلا به همین توهین یا لعن به اصطلاح کار داریم. بذاریم از آقای رحمت الله بیکدلی حجت الاسلام عضو شورای مرکزی حزب اعتماد ملی نکته رو که مربوط به لعن مسلمان است براتون بخونم. لعن یعنی درخواست محرومیت از رحمت خدا برای مؤمن فاسقی که گناه علنی انجام میدهد جایز نیست، تا چه رسد به برادر دو شهید و معاون اول رئیس جمهوری که خود از رجال مذهبی سیاسی کشور است. بدون تردید چون این عملی گناه کبیره و زائل کننده عدالت است، مگر اینکه توبه کند و از شخصی که او را لعن کرده است حلالیت بطلبد. آیت الله شبیری زنجانی در پاسخ به استفتایی درباره لعن شخص فاسقی که حتی برخی از گناهان را به شکل علنی انجام می‌دهد فرمودند
لعن مؤمن جایز نیست، حتی مؤمن فاسق بنابر احتیاط. من حتی اعضای دولت فاسدی چون دولت احمدی نژاد رو هم که از مضرترین دولت ها برای نظام و کشور بود لعن نمی کنم، چون مسلمان نبودن آنان برای من اثبات نشده است. پس لعن جناب جهانگیری توسط آقای حقانیان در ملأ عام به معنای تکفیر وی و کاری بسیار خطرناک و به منزله کافر حربی دانستن اوست. کافر حربی هم که مجازاتش معلوم. سوال: اگر لعن در قانون، در قانون خود آقایون، اگر لعن جرم انگاری هم نشده باشه، آیا لعن مقامات کشور در ملأ عام مجازات داره یا نداره؟ فقها میگن لعن یک مسلمان توسط یک مسلمان این فعل حرامه. این موضوع مثلا به عنوان لعن حساب بشه، خب قاضی میتونه بگه این فعل حرامه و فعل حرام در قانون مجازات اسلامی جرم انگاری شده. ماده 638 قانون مجازات اسلامی میگه که هر کسی اگر در معابر عمومی، اماکن عمومی، انظار عمومی فعل حرامی رو انجام بده، به 10 روز تا 2 ماه حبس و یا 74 ضربه شلاق محکوم میشه. البته توهین شاکی خصوصی میخواد، توهین ساده داریم که افراد معمولی به هم دیگه میگن، توهین مشدد داریم به کارمندان دولت مثلا، یا توهین مشدد داریم مثلا به بنیانگذار جمهوری اسلامی یا به مقام رهبری، و یا گاهی توهین به مرحله سب میرسه که مثلا سب و نبی میشه که امکان داره در مراحلی اعدام داشته باشه. ولی به طور کلی روی این سوال مشخص من میگم که بس توهین یه موضوعه، بس لعن یه موضوعه. اون قاضیه که باید تشخیص بده که آیا صحبت آقای حقانیان تو در صورت شکایت آقای جهانگیری، چون بس شاکی خصوصیه، اگر شکایت بکنه قاضی باید تشخیص بده که آیا این لفظ آقای حقانیان لعن یا توهینه. اگه توهین باشه که میره توی ماده 608، اگه لعن هم که باشه چون مسلمانی علیه مسلمان دیگه لعن کرده میتونه فعل حرام باشه و بره داخل ماده 338 که 2 ماه تا 10 روز حبس داره و 74 ضربه شلاق. حالا اینکه اصلا مسلمان و غیر مسلمان و اصلا این قانون خودش پایه و مایش چیه و نمیدونم سب و نبی اینا رو اصلا بحث نمی کنیم امشب دربارش، و درباره شاکی خصوصی هم بعدا در همین برنامه صحبت خواهیم کرد. ببینین، این توهین به یک مقام ارشد حکومتی است. میاد میگه خدا لعنتش کن. حالا توهین کننده هر جایگاهی هم میخواد داشته باشه. سوال این است که آیا توهین به یک مقام ارشد حکومتی که قانون میگوید این توهین مشدد است، خب فرق میکنه با یک توهین ساده یک مسلمان به یک مسلمان دیگر تو همین قانون مجازات اسلامی؟ مگه اینطور نیست؟ وگرنه به اسم توهین به مقامات اینقدر روزنامه‌نگار و وبلاگ نویس رو نمینداختن زندان. ببینید شما درست میگین، اگر ما اینو توهین بگیریم میشه توهین مشدد. یعنی یه فرد عادی به یه فرد عادی توهین میکنیم، توهین ساده است. یه توهین هم داریم مشدد، مثلا علیه بنیانگذار جمهوری اسلامی، علیه رئیس جمهور، علیه معاون رئیس جمهور، علیه مثلا فقهای شورای نگهبان، علیه قوه قضاییه. این توهین مشدده به شرط اینکه این رو توهین بگیریم. خب ببینید، یه موضوع مهم دیگه هم اینجا هست، همون موضوع شاکی خصوصی که عرض کردم صحبت میکنیم. توهین به مقامات باشه، آیا احتیاج به شاکی خصوصی داره با توجه به اینکه توهین به عنوان فعل حرام توصیف شده تو قانون؟ یعنی حتی اگر توهین به مقامات هم نباشه ولی مخصوصا در ملأ عام فعل حرام انجام بشه، مثلا مشروب خوری یا روزه خوری در ملأ عام، خب قانون خودشون میگه اینا فعل حرامه و مجازات میکنن اگه کسی این کارا رو بکنه. نیازی نیست جهانگیری بره از وحید شکایت کنه که این همه آدمو گفتن به خاطر توهین به مقامات انداختن زندان. بازم باید جهانگیری بره شکایت کنه که وحید حقانیان بهش توهین کرده تا قوه قضاییه بره یقه وحیدو بگیره. خیر، اگر بحث توهین به مقامات باشه اون موقع دادستان میتونه وارد بشه. من یه مثالی برای شما میزنم. مثلا در موضوع حوادث بحث انگیز انتخابات 88
خب بسیاری من در زندان دیدم که به خاطر توهین به آقای احمدی نژاد یا شلاق خوردن یا حبس کشیدن، در حالی که مثلا آقای احمدی نژاد شکایتی هم ازشون نکرده بود. بنابراین توهین به مقامات، بحث شاکی خصوصی، مطرحی ها، همین آقای احمدی نژادی که امروز آقای اژه‌ای برمیگرده بهش میگه که فرض بکنی یک لاتی که دیگه از دور چیز خارج شده، از دور نظام خارج شده، همین آقا میاد این صحبت رو میکنه، به خاطر همین آقای احمدی نژاد که آقای اژه‌ای الان لات خطابش میکنه، خیلی ساده تر و ظریف تر و کلمات انتقادآمیزی که خیلی از دانشجوها یا آدمای عادی به کار بردن، من در زندان دیدم که اینا مثلا بعضا تا 2 سال حبس یا 7 و 4 ضربه شلاق میخوردن. مثلا یه موردی بود، یه تک پسری بود که اصلا مادرم نداشت، این مثلا اسمس داده بود، جوک ساخته بود واسه آقای احمدی نژاد که در واقع خود جوکاش هم که آقای دولت آبادی خونده بود روی پرینت اسمس میخندید، اما همین جوون رو مثلا بهش 2 سال حبس دادن. بنابراین توهین به مقامات دیگه نیاز به شاکی خصوصی نی، خود دادستان میتونه وارد قضیه بشه. اما موضوع اصلی هستش که در این مورد خاص باید ببینیم آیا توهینه یا لعنه. اگر توهین باشه که توهین مشدده، چون به معاون رئیس جمهور بوده، بنابراین لازمه که دادستان وارد قضیه بشه. اگر لعنه که در واقع بحث فعل حرامه و باز میره در داخل ماده 638 که در واقع شلاق 74 ضربه شلاق داره و جریمه نقدی یا اینکه 10 روز تا 2 ماه حبس. یه وارسی بکنیم این ویدیویی رو که اول برنامه از چند دقیقه پیش از وحید حقانیان پخش کردیم، چون انقدر این ماجرای فحاشی به جهانگیری تو فضای مجازی مطرح شده که دیگه کمتر کسی رفته ببینه اصلا این آدم درباره مسکن مهر و خونه های ویران چی میگه. این نخستین ویدیویی است که از وحید منتشر شده. هیچ وقت از این آدم نه مصاحبه ای نه ویدیویی منتشر شده بود. تو این اولین ویدیو غیر از اینکه در مقام معاون اجرایی رهبر معظم یه فوش میده به معاون اول رئیس جمهور که نشون میده اون پشت چه خبراست، درباره مسکن مهر و فاجعه زلزله هم یه صحبتایی میکنه که سر تا تهش دروغه. بعدم میاد توی ویدیوهای دیگه روز بعدش مثلا درستش بکنه، باز یه دروغ تابلو اضافه میکنه به همون دروغایی که گفته. حالا همه رو یکی یکی براتون میگم. ببینید، یه روز بعد از فحاشی به جهانگیری میاد میگه حرفی که من زدم به معاون اول رئیس جمهور به ایشون برخورده. یعنی بابا طرف ظرفیت نداره، من که منظوری نداشتم، حالا شوخی کردم، چرا باید بهش برخورده باشه؟ یعنی یه جوری طرف وقتی که میگه بهش برخورده میدونیم دیگه، میگه اینا تابلوه، یعنی حق با منه، بی خودی اون بهش برخورده، یعنی خوب کردم گفتم. حالا بی خیال، ببخشید. بعدم دروغایی که تو ویدیوی اول میگه که شنیدین، باز تو همون ویدیوی دومم هم تکرار میکنه. سرپل زهاب هستم، روز گذشته در شهر قصرشیرین بودیم، برای بررسی مسائل رفته بودیم، در جمع برادرای جهادگر نکته‌ای رو گفتم که علی ظاهر به معاون اول محترم دولت برخورده. من قصد توهین و یا جسارت به ایشون و یا دولت محترم نداشتم، بحثی رو مطرح کردم. ما با ایشون 25 سال همکار هستیم و مسائل رو میگیم. تو اون جمع هم خصوصی بود کاملا و این بحث رو مطرح کردم، قرار نبود پخش بشه. به هر حال قصد جسارتی به این مجموعه نداشتیم، اما واقعیتی هست که ما در مسائل مختلف پیدا میشه نباید مسائل رو سیاسی جلوه بکنیم. این یه خط گسلی بوده تو این منطقه آمده، یه بخشش مسکن مهر بوده که واقعا سازش هم سالم هست و کارشناسا دیدن. الان این منطقه که من هستم اینها ساختمان‌های بتنی شخصی ساز هست که همه فرو ریخته. ببینیم، مهمه که چند نکته تو همین صحبت هست که باید بهش برسیم، چون موقعیت وحید مهمه، همه کارهای رهبره، نمیشه که همینجوری یه چیزی بیاد بگه و بره. تو این ویدیوی دوم که میگه قصد اهانت نداشتم چی گفت؟ گفت یه جمع کاملا خصوصی بود و قرار نبود پخش بشه. ببینین معاون اجرایی ولی مسلمین چه دروغی میگه، دروغ تابلوی میگه که یه بار آخر اون ویدیوی اول که جهانگیری رو لعنت میکنه، یه بار دیگه گوش بدیم.
یکی از اون اطرافیان که داره فیلم میگیره یکی دیگه بهش میگه پاکش کن. صدای خود وحید رو میشنوین که میگه نه عیب نداره، یعنی میخواد که پخش بشه. نداشتم بحثی رو مطرح کردم، ما با ایشون 25 سال همکار هستیم و مسائل رو میگیم، تو اون جمع هم خصوصی بود کاملا و این بحث رو مطرح کردم، قرار نبود پخش بشه. ببینید لطف کنین اون قسمت فیلم اول و قسمت آخرشو یه بار دیگه بذارین اگه میشه، که ته اون فیلمه که یه نفر میگه پاکش کن، این تیکه خیلی مهمه، و وحید میگه که نه مهم نیست. اون تیکه رو پخش کنین تا من بقیه برنامه رو ادامه بدم، چون اهمیتش اینه که بله اسکر مهر خدا لعنت کنه معاون اول رئیس جمهور آقای جهانگیری اولین تخم لغو سیاسی رو ایشون گذاشت و زود اعلام کرد تو جلسه اقتصاد معاملاتی که آقا مسکن مهر اصلا چه ربطی داره، مردم گرفتاری دارن، حالا تو شروع کردی از مسکن مهر ما اصلا بی خودی. بعد 12 میلیون 10 میلیون آدم تو مسکن مهر اینا متزلزل بکنن. مسکن مهر من خودم دیدم کارشناسا، ما دیدیم 27 نفر از سازمان نظام مهندسی زنجان آمدن، دیدم گفتم مشکل نداره سازمان، اون نما لرزش می داره 7.3 به یه عبارتی 7.6 خیلی وحشتناکه. این تو خطش که قرار میگیره کنفه یکون میکنه. آقا این فیلمو پاک کن. نه اب نداره، بذار پخش بشه. بعد میگه قرار نبود پخش بشه، جمع کاملا خصوصی بود. یه دستپاچگی و دروغ که حتما چه میدونم پشت صحنه دولت روحانی به رهبر معظم گفته که آقا این چه وضعیه، این میاد ما رو ضایع میکنه و فوش میده، رهبرم به معاون اجرایش گفته که آقا یه جوری درستش کن، که دیدیم چه جوری درستش کرد. بعدم باز همون حرفاشو درباره یه مسکن مهر ادامه میده، طوری که یعنی من حق داشتم اگه چیزی هم گفتم. مسکن مهر من خودم دیدم کارشناسا، ما دیدیم 27 نفر از سازمان نظام مهندسی زنجان آمدن، دیدم گفتم مشکل نداره سازمان، اون نما لرزش میداره 7.3 به یه عبارتی 7.6 خیلی وحشتناکه. این تو خطش که قرار میگیره کنفه یکون میکنه. اولا چرا مسکن مهر رو گسل زلزله یا به قول تو رو خطش ساخته شده؟ میدونستین که رو خط زلزله است و ساختین؟ اگه میدونستین که جنایت کردین دانسته، اگه نمیدونستین و حالا فهمیدین که باید کسایی رو که این مجتمع های عمومی دولتی رو مثلا کارشناسانه روی گسل زلزله ساختن مجازات کنین، فوری خونه های مردم رو تو مناطق امن بسازین و تحویلشون بدین. نمیشه که همینجوری با لاتبازی بگین هر چی ما ساختیم بی ای به اون سیاسی بازی، اگه ایراد بگیره کسی وقت چرا از این جنایت دفاع میکنین؟ چون خودتون انجامش دادین، خودتون احمدی نژاد حمایت کردین، هر تلاکاری هم که تو اون 8 سال کرد شما پشتش بودین. کدوم ماسپنده که بگه ماس من ترشه؟ صداقت اگه داشتین که اینقدر دروغ نمیگفتین. من نمیدونم اون 27 تا کارشناس نظام مهندسی زنجان که اومدن با تو آقای وحید واحدا رو چک کردن گفتن نه هیچ اشکالی نداره، واقعا این 27 تا وجود خارجی دارن یا اینم از دروغایی که راحت تو همین چند جمله و این دو تا ویدیو ردیف کردی؟ مثلا میای برای توجیه نابودی خونه و جان مردم زلزله زده میگه خونه ها رو گسل زلزله ساخته شده بوده، دست ما نبوده. بعد همینطوری تو شهر کورا بیای و بگی و بری. 23 آبان 96 رئیس بخش زلزله مرکز تحقیقات راه مسکن و شهرسازی علی بیت اللهی با بیان اینکه پروژه های مسکن مهر کرمانشاه روی گسل قرار نداشته و علت تخریب پایین بودن مقاومت این ساختمان هاست اظهار کرد اینکه گفته می شود دلیل تخریب این واحد ها مجاورت با گسل است درست نیست و کاملا رد می شود. در زلزله اخیر بجنورت هم شاهد تخریب جدی واحدهای مسکن مهر بودیم و زلزله استان کرمانشاه هم نشان داد مسکن مهر این منطقه هم در برابر زلزله مقاوم نیست. در مناطق زلزله زده شاهد این هستیم که در کنار بناهای خشت و گلی با تخریب کم واحدهای مسکن مهر که 2 سال از ساخت آنها نمی‌گذرد به صورت جدی تخریب شدند و یک فاجعه است.
رئیس بخش زلزله مرکز تحقیقات راه، مسکن و شهرسازی افزود قطعاً علت تخریب جدی ساختمان‌های مسکن مهر استفاده از مصالح ساختمانی غیر استاندارد، شتاب زدگی در ساخت، جانمایی و طراحی نادرست است. یعنی ساخت و ساز این پروژه که یک نقشه واحد سازه برای اجرای این پروژه در سراسر کشور بوده است، در برابر زلزله مقاوم نیست. چرا مقاوم نیست؟ و آیا کسی تا حالا نمیدونسته اینو که اینا مقاوم نیست تا این زلزله اخیر استان کرمانشاه؟ محمد رضا حبیبی عضو نظام مهندسی کرمانشاه میگوید سال 86 زمان شروع ساخت مسکن مهر در جلسه‌ای که در کرمانشاه با حضور علی نیکزاد وزیر راه و شهرسازی وقت برگزار شد، علی نیکزاد اعلام کرد به خاطر کاهش هزینه‌های مسکن مهر مجریان ذی‌صلاح در تمام کشور از این پروژه‌ها حذف می‌شوند، هزینه نرخ نظارت هم از متری 24 هزار تومان به متری 3 هزار تومان و هزینه ساخت از متری 600 هزار تومان به 300 هزار تومان در مسکن مهر کاهش یافت. همچنین هزینه های تامین اجتماعی و شهرداری در مسکن مهر هم به 1/3 کاهش یافت. نتیجه این می شود که اینکه در برنامه هایی که مربوط به خونه های مسکن مهر، مهر خوی اگه یادتون باشه پرداختیم، نامه های بازرس های فنی رو نشون دادیم که همشون بلا استثنا نوشته بودن این ساختمونا در برابر زلزله مقاوم نیستن و غیر استاندارد ساخته شدن. کی گوش میده؟ چون اگه گوش بدن با نوندونیاشون دوزی توی این پروژه ها چی کار کنن؟ ببینید یک کلیپی هست که آمد نیوز منتشر کرده بر پایه حرفای بی پایه وحید حقانیان. یه تکشو ببینید. رفتی داره مردم گرفتاری دارن، حالا تو شروع کردی از مسکن مهر چه اتفاقی؟ ما اصلا بی خودی بعد 12 میلیون 10 میلیون آدم تو مسکن مهر اینا متزلزل بکنن. هم مسکن مهر من خودم دیدم کارشناس اما دیروز 27 نفر از سازمان نظام مهندسی زنجان آمدن دیدم بخواه مشکل نداره سازم. معاون عمرانی استانداری کرمانشاه میگوید از مجموع 400 و چند نفری که چند روز اول زلزله اعلام شد که 400 و چند نفر، بعد گفتن 500 و چند نفر کشته شدن تو زلزله استان کرمانشاه، 100 نفرشون فقط مال یک بلوک مسکن مهر سر پل زهاب بود. مجموع مسکن مهر خود مالک 4 طبقه که در کنار مجموع 6 طبقه بودن، این مجموعه مسکن مهر خود مالک 4 طبقه این کاملا فرو ریخت و حدود 100 نفر ما در اینجا اونطوری که مردم میگن و آمار تقریبی تا الان ما داریم در واقع اینجا ما کشته داریم. یعنی از مجموع 400 خورده‌ای که تا حالا اعلام شده فقط 100 نفرش مال مسکن مهر این؟ دقیقاً. حالا این وحید حقانیان که بهش میگن آقا وحید کی هست، از کجا آمده که یک قدم پشت سر رهبر معظم شده همه کاره نظام مقدس؟ آقای رضا علیجانی سردبیر نشریه توقیف شده ی ایران فردا تو تلگرامشون نوشتن افراد مطلع میگویند آقا وحید حقانیان در ابتدا راننده آقای جاسپی در حزب جمهوری اسلامی بود. مرحوم بهشتی که بسیار مقید به رعایت نظم از سوی همه اعضا بود نسبت به تأخیرهای مکرر آقای خامنه‌ای مشکل داشت. مرحوم درخشان یکی دیگر از اعضای حزب متوجه می شود علت تأخیرهای آقای خامنه‌ای عدم آشنایی ایشان به جغرافیا و خیابانهای تهران است. بر همین اساس روزی مرحوم درخشان از آقای جاسپی که سر وقت می آمده می پرسد از راننده راضی هستی؟ و وقتی پاسخ آری می شنود می گوید از فردا ایشان راننده آقای خامنه‌ای است تا دیگر در جلسات تأخیر نکند و سر وقت برسد. از همان هنگام آقا وحید با آقای خامنه‌ای پیوند می‌خورد تا همکنون که محرم و مباشر خاص ایشان شده است. خب این روایتی است که میگه وحید حقانیان از اوایل انقلاب حدود 20 سالش بوده راننده خامنه‌ای بوده. به هر حال
بچه منیریه تهران، طرفای سنگلج پایین میدون سپه. تو جریان انقلاب عضو کمیته غرب تهرانه، میشه عضو گروه ضربت غرب تهران. تیرماه 60 تو مسجد ابوذر تهران، اون ماجرای انفجار بمب محل فلاح منطقه 17 بمب منفجر میشه موقع سخنرانی خامنه ای. بعد میگن از جوانایی که دوربر خامنه ای بودن و اونو میبرن بیمارستان، وحید حقانیان هم جزوشون بوده. وحید سال 63 میشه عضو سپاه و من نمیدونم چجوری یه سال بعد میشه فرمانده گشت سارالله تهران، گشتای امنیتی سپاه. یعنی به این سرعت به اصطلاح رشد میفرماید. تا سال 66 از پرسنل پادگان امام علیه که فرماندهی گشت سارالله اونجا بود. قبلا هم درباره وحید گفتم که دو روایت هست درباره جبهه رفتن یا نرفتنش. یه دست پایی میگن میره جبهه و تو عملیات بیت المقدس 3 سال 66 زخمی میشه. بعضی ها میگن اصلا جبهه نرفته و زخمی شدنش، اگه زخمی شده باشه، میتونه مربوط به همون ماجرای انفجار مسجد ابوذر بوده باشه. بعد در این حال بعد از این اهانت به جهانگیری، عبدالله گنجی مدیر مسئول روزنامه جوان که زیر مجموعه سپاهه اعتراض کرد که چرا به وحید حقانیان بعضی رسانه ها میگن سردار وحید. آمد نوشت ایشان نه تنها سردار سپاه نیستند که هیچ عضویتی در نیروهای مسلح نداشته و ندارند. اینو کی میگه؟ عبدالله گنجی مدیر مسئول روزنامه جوان مال سپاه. یعنی چی؟ یعنی هیچ وقت وحید سپاهی نبوده، اینجوری میگه این. حالا من نمیدونم چه خوابی برای وحید دیدن، نمیدونم. باری وحید حقانیان وقتی میره به بیت رهبر معظم به عنوان یه نیروی کارآمد، 31-32 سالشه، رابطه وحید با بیت رهبر البته فقط به دلیل آشنایی قبلی خامنه ای با او نیست. وحید با یکی از بستگان نزدیک محمدی گلپایگانی رئیس دفتر خامنه ای ازدواج میکنه تو همون دهه 60. از فامیل شدن با محمدی گلپایگانی با خود خامنه ای فامیل میشه، چون پسر محمدی گلپایگانی شوهر بشرا خامنه ای دختر بزرگه رهبر معظم. روشن شد؟ خب بعد محمدی گلپایگانی از اول رهبری خامنه ای رئیس دفترش بوده تا امروز. وحید حقانیان هم از سال 71 تا 79 دستیار علی اصغر میرحجازی مدیر امنیتی سیاسی بیت رهبر بود. از سال 79 میشه معاون اجرایی بیت رهبر که دیگه امروز با همین عنوان عملا همه کاره بیته. وحید اگرچه در سایه است همچنان در واقع، ولی لااقل حضورش در محافل و مخصوصا کنار رهبر پنهان نمیشه، لااقل تو این 7-8 سال اخیر، در حالی که علی اصغر میرحجازی تقریبا همیشه در سایه تاریک هویتی بوده و هست همین امروز. ببینید نسبت داشتن فامیلی وحید حقانیان با محمدی گلپایگانی از یه طرف و رابطه نزدیک با مجتبی خامنه‌ای در مقابله با اصلاح طلب از طرف دیگه، وحید رو هم قدرتمندتر از بقیه تو دم و دستگاه پیشوا میکنه و هم مدام بیش از پیش میشه امین پیشوا امام خامنه ای. بعد این علنی کردن قطعا برای نشون دادن به مقامات خود نظام مقدس هم هست، یعنی همه بدونن این آدم نزدیکترین آدم به رهبره، همه جا کنار خامنه ای و پشت سرش هست و مخصوصا تو این چند سال اخیر عرض کردم همیشه در رده مهمترین آدمای نظام نشست و برخاست کرده. حقیقت این است که اگه ببینین تقلبی در انتخابات 84 88 بوده که شواهد نشون میده بوده، وحید نقش بسیار مهمی در همدستی با مجتبی خامنه‌ای در این دو تقلب بزرگ انتخاباتی داشته. سال 84 شاید بعضیاتون دیده باشین یا یادتون باشه که نامه سرگشاده‌ای منتشر می‌شود از مهدی کروبی به خامنه‌ای که کروبی می‌نویسه، مال سال 84، به رغم شفافیت مواضع جناب عالی، اخباری مبنی بر حمایت فرزند محترم شما آقا سید مجتبی از یکی از کاندیداها منتشر شد
که پس از به تواتر رسیدن این اخبار نگران شدم که مبادا این موضوع مرتبط با دیدگاه حضرت عالی باشد، اما تجربیات سابق و شناختی که از شما داشتم مرا مطمئن کرد که این موضوع نظر شخصی ایشان است. پس از آن هم شنیدم که یکی از بزرگان به جناب عالی گفتند که آقازاده حضرت عالی از فلان شخص حمایت می کند و شما فرموده اید ایشان آغاز نه آقازاده. گرچه کروبی از وحید حقانیان تو این نامه اسمی نبرده بود، اما این شایعه یا خبر بسیار گسترده بود که وحید حقانیان و مشتبه خامنه‌ای به شورای نگهبان و صدا و سیما گفتند که نظر آقا احمدی نژاده و مهندسی صندوق‌ها هم مخصوصا برای شهرستان‌ها خودشون دادن. سال 88 هم نقش وحید مثل مشتبه خامنه‌ای برجسته است. من یه تیکه ای فقط براتون بخونم به گزارش خبرنگار سهام نیوز. در شب آدم ربایی، یعنی همون شبی که حصر در واقع شروع میشه، حصر مهدی کروبی، آقای وحید از مسئولین رد بالای دفتر رهبری و معاون اجرایی ایشان به همراه چندین نفر دیگر با حضور در منزل آقای کروبی شخصا فرماندهی اصلی این کار را به عهده داشته و آقای کروبی و خانم فاطمه کروبی را از منزل بیرون نموده و به مکان نامعلومی منتقل کردند. همچنین نیروهای تحت فرمان ایشان تمامی کتابها، اسناد شخصی، داروها و حتی برخی اجناس و اسبابهای منزل را نیز خارج نموده و به تاراج بردند. همچنین این نیروها شروع به تعویض تمامی قفل‌های منزل کردند. ما معتقدیم مسئولیت این آدمربایی سیاسی بر عهده شخص رهبر بوده و آقای وحید به عنوان عالی‌ترین مقام دفتر و نیز معاون اجرایی ایشان مجری این طرح بوده است. ابوالفضل فاتح مسئول کمیته رسانه و تبلیغات ستاد انتخاباتی میرحسین موسوی روز انتخابات ریاست جمهوری 22 خرداد 88 رو در خاطراتش اینجوری توضیح میده. حدود 4 بعد از ظهر روز انتخابات کسی به مهندس موسوی گفته بود که عده‌ای به این جمع‌بندی رسیدند که انتخابات را 19-14 به نفع احمدی نژاد اعلام کنند. مهندس این موضوع را به مسئولین منتقل کرد. حدود ساعت 6 بعد از ظهر مهندس موسوی نامه‌ای به مقام معظم رهبری نوشت و مداخله ایشان را برای تصحیح روند انتخابات تقاضا کرد. حدود ساعت 10 شب خبرهایی رسید که عده‌ای می‌خواهند انتخابات را به نفع آقای احمدی نژاد به پایان برسانند، حالان که هنوز شمارش آرا به شکل سراسری آغاز نشده بود. مهندس موسوی یک مصاحبه مطبوعاتی فوری برگزار کرد و با اشاره به تخلفات انتخاباتی صورت گرفته نسبت به روند شمارش آرا به شدت هشدار داد. حدود 11 شب مهندس موسوی نامه سری به مقام معظم رهبری نوشت. این نامه را به صورت دستی به بیت مقام معظم رهبری بردم، اینو ابوالفضل فاتح میگه، و آن را تحویل آقای وحید دادم. چند دقیقه با هم صحبت کردیم با آقای وحید. از فهوای صحبت‌های ایشان دریافتم که باید انتخابات را تمام شده تلقی کنم. او می گفت برای چگونگی اعلام شمارش آرا به وزارت کشور تذکر داده است، اما ترکیب نهایی آرا را یک مرحله‌ای به نفع آقای احمدی نژاد می دانست. به ایشان گفتم تمام گزارش‌ها، مشاهدات عینی و ارزیابی‌های منطقی و علمی ما کاملا عکس آن چیزی است که دارد اعلام می شود. خب ببینید، این سازماندهی و اجرای امور با مدیریت مشتبه خامنه‌ای به عنوان چهره درونی بیت و وحید عقادیان که دیگه چهره بیرونی پیدا کرده بود ادامه پیدا می‌کنه تا همین امروز. یک صحبتی داشتیم با آقای محمد حسین ترکمان، عضو پیشین سپاه ولی امر، گارد ویژه محافظ رهبر معظم. سوال این است که وحید حقانیان با توجه به اینکه نه آخونده نه سنش انقدر بالاست که آدم بگه قبل از انقلاب با مثلا مؤتلفه یا جریانهای مشابه بوده که حالا انقدر مهم باشه، چرا انقدر این آدم مهم شده تو بیت رهبر؟ عرض کنم که در درون بیت رهبری جمهوری اسلامی ایران هیچ وقت به سن نباید تکیه کرد. وحید حقانیان مثل بقیه کسایی که با دیدگاه خامنه‌ای جور هستن و خامنه‌ای میتونه بر اونا تکیه کنه، خب خیلی روند ترقی رو خیلی زود طی میکنن و میان بالا. ولی خب وحید حقانیان میشه گفت که یکی از کلیدی ترین عناصری است که در بیت رهبری هست. رهبر جمهوری اسلامی سعی کرد که در امنیت خودش و در سازماندهی عملی خودش از خیشاوندان استفاده کنه که این خیشاوندان بتونن طریقه ای رو که میخواد در جامعه پیاده کنن. همینطور که مطرح کردید شما،
آقای حقانیان از دو ماه قبل از انتخابات 88 نقش کلیدی به همراه آقای مجتبی خامنه‌ای داشت. همینطور که گفتین در قسمت سارالا، در اون کمیته سارالا که آقای حقانیان حق آب و گل داره حقیقتاً، اونجا بعد از تشکیل سپاه سارالا، سپاهی که منتسب به سپاه امنیتی شد و آقای سرلشکر جعفری اومد این سپاه رو راه اندازی کرد، همچنان آقای وحید حقانیان یکی از نکات و یکی از فرماندهان کلیدی اون سپاه سارالا بود. همونطور که میدونید سپاه سارالا و سپاه محمد رسول الله و چند تا از گردانهای عملیاتی تهران مثل گردان عاشورا و الزهرا در سال 88 توسط آقای مجتبی خامنه‌ای و آقای وحید حقانیان سازماندهی میشدن. ولی اگه بخوایم به خود آقای حقانیان بپردازیم، همینطوری که با شما فرمودید، خانم آقای حقانیان با خانم آقای محمدی کلپایگانی تقریبا میشه گفت دختر خاله، اصلا البته یک نسبتی هم فاصله دارن با هم دیگه. عرض کنم که آقای حقانیان بیشتر ساماندهی میکنه مسائل غیر علنی آقای خامنه‌ای رو، همینطوری که میبینید در کنار آقای خامنه‌ای بسیار زیاد دیده میشه، ولی تمامی مسائلی که پایگاه‌هایی که آقای خامنه‌ای در مجلس، در دوایر مختلف دولتی و حتی مسائل غیر علنی که در کشور داره، اینها را آقای حقانیان برای سازماندهی میکنه. همونطوری که میدونید بیت رهبری قسمت‌های مختلفی داره که فرماندهان و معاونت‌های مختلفی داره. به 15 بخش اصلی قسمت میشن اینا که هر کدوم از اونها زیر شاخه‌های خودشون هم دارن. ولی آقای حقانیان یک قسمت ویژه برای خودش داره که تمامی پسران و حتی دختران آقای خامنه‌ای و دو تا از بچه‌های آقای وحید حقانیان به علاوه داماد آقای خامنه‌ای که همون آقای محمد جواد گلپایگانی بشه، تمام اینها یک دایره امنیتی ویژه برای خودشون در بیت رهبری درست کردن که برمیگرده این به سالهای قبل از انتخابات 88. ایشون نیروهایی داره هم از سپاه قدس، هم از سپاه تازه تأسیسی به نام سپاه 110 که در حاشیه خلیج فارس عملیات خودش رو انجام میده و برداشت اطلاعات میکنه. میشه گفت که تمامی سازماندهی این دو سپاه و گزارشات اصلی این دو سپاه به صورت روزانه به آقای وحید حقانیان میرسه و به دلیل کفایتی که در بررسی مسائل کشورهای مختلف داره، یکی از کلیدی ترین افراد آقای خامنه ای هست. خب ببینید، این سپاه 110 که اشاره کردن آقای ترکمان، که در واقع در پیوند با سپاه قدس و به ویژه قاسم سلیمانی است، رابطه نزدیک قاسم سلیمانی با وحید حقانیان هم در واقع در کنار این هست. وحید حقانیان یکی از روابط نزدیک رو داره، یکی از کسایی است که به قاسم سلیمانی نزدیکه. دلیلش البته یکی از دلایل مهمش این است که وحید حقانیان همه کاره رهبره و همینطور که اشاره کردن آقای ترکمان، گزارش ها روزانه از طریق این در واقع به این به او میرسه و از طریق او اینا جمع بندی میشه و به رهبر معظم میرسه. ولی یک نکته دیگه هست که میخوام سابقه وحید رو بگم در سپاه قدس. وحید حقانیان سال بعد از تشکیل سپاه قدس، سال 67، درست بعد از جنگ، دو سه سال که میگذره، وحید در سال 70 گویا میشود عضو سپاه قدس. بعد سال 71 که مرکزشون هم تو پادگان امام علی بوده اون موقع در تهران، بعد وقتی که سال 71 میخوان بفرستنش بوسنی هرزگوین که سپاه قدس رو فرستادن اونجا و قبلا برنامه‌هایی داشتیم خدمتتون عرض کردم که فرستادن برای کمک به مسلمانان هرزگوین و کمک به جنگ داخلی در واقع منطقه یوگسلاوی سابق، سال 71 میخوان بفرستنش بوسنی هرزگوین. آقای وحید حقانیان برای کمک به گروه‌های مسلح مسلمان در برابر سربها نمیره، که نرفتنش هم ظاهراً بهانه این بوده است که همسرش بارداره و اینها. امیر فرشاد ابراهیمی عضو سابق انصار حزب الله نوشته که به همین دلیل درگیری پیش میاد بین حقانیان و فریدون وردی‌نژاد بعد از نماز جماعت تو مسجد پادگان امام علی که شاهدش بودن یه دیم. وردی‌نژاد رو براتون میگم که معروف به حاج نعیم، اون موقع از فرمانده‌های ارشد سپاه قدس بود، بعد شد اصلاح طلب و
خاتمی آوردش خبرگزاری دولت و شد مسئول خبرگزاری ایرنا. من نمیدونم عکس فریدون بردینژاد و فکر میکنم داشته باشیم تو آرشیومون که شد دوره خاتمی شد مسئول خبرگزاری ایرنا. فریدون بردینژاد البته در سپاه قدس در ترورهای خارج از کشور هم نقش داشته. اینا را عرض کردم که ما در آرشیو برنامه هامون قطعا هست، بسیار دربارش اسنادش رو منتشر کردیم و صحبت کردیم. باری درگیری بین فریدون بردینژاد و وحید حقانیان در پادگان امام علی ظاهرا به درگیری فیزیکی میکشه. نتیجه این میشه که وحید حقانیان نامه میفرسته به دفتر خامنه ای، دفتر رهبر معظم، به بیت رهبری که اون موقع 31-32 سالشه و باز نتیجه این میشود که وحید حقانیان رو میخوان به بیت و همونجا نگرش میدارن. اصلا که عرض کردم رابطه وحید با بیت رهبر فقط آشنایی قبلی با خامنه‌ای نیست. باری گزارش های نیروی قدس رو سوالم این است، حالا بعد از این صحبت که آقای ترکمان فرمودن، که آیا قاسم سلیمانی میده به وحید حقانیان که برسونه به رهبر؟ خلاصه مطلب در مکانهای امنی که اینا دارن، حالا یا در بیت خامنه‌ای یا در اون خونه‌های امنی که در حاشیه تهران است. تمام این جلسات با حضور وحید حقانیان انجام میشه. همونطوری که خدمتتون عرض کردم، سپاه دیگه‌ای در کنار سپاه قدس قرار داره که فقط کشورهای حاشیه خلیج فارس رو داره رصد میکنه به نام سپاه 110 که پایگاه اصلی و مرکزی در شهرستان شیراز و استان فارسه. تمامی این جلسات، تمامی اطلاعات روزانه رو هر روز آقای سلیمانی و آقای چیزری نمیتونن بیان اطلاع بدن. تمام اطلاعاتی که روزانه رصد میشه و به دستگاه بیت رهبری میرسه توسط آقای حقانیان به عنوان رابط این قضیه داده میشه. دستورات کلی و برداشت های کلی توسط کلیه گروه ها انجام میشه، کلیه کسایی که در رابطه با این دو سپاهی که خدمتتون عرض کردم کار میکنن، ولی به صورت روزانه آقای حقانیان رابطه اصلی هست. خب پس بسیار خوب، پس اصغر میرحجازی که به عنوان مدیر امنیت سیاسی بیت همیشه مطرح بوده است از وقتی که میاد به بیت رهبر معظم، او چه کار است؟ میدونید اصغر میرحجازی یا علی اصغر میرحجازی مشخصا که حالا باز عکسش رو میبینین، علی اصغر میرحجازی با محمدی گلپایگانی که رئیس دفتر خامنه ایست در دهه 60 کار میکرده به عنوان معاون او. و محمدی گلپایگانی خودش در یکی از دستگاه های ارتش به عنوان بازرس، در واقع به عنوان نیروی حفاظتی، ما عنوان دقیق محمدی گلپایگانی رو به هر حال اینا همشون امنیتی هن. من اگه پیدا بکنم میخوام بگم که چجوری علی اصغر میرحجازی اینا کجا پیدا میشن. علی اصغر میرحجازی معاون یا دستیار محمدی گلپایگانی بود در دهه 60 در امور اطلاعات و امنیت اطلاعات ارتش، در یک بخشی از اطلاعات ارتش، و بعد از اونه که میاد به بیت رهبر در یک فاصله زمانی در واقع کوتاه این بین میاد به بیت رهبر و در اونجا میشه مدیر سیاسی امنیتی بیت رهبر. و عرض کردم غیر از این چند تا عکسی که ازش دیدین، این شخص همیشه در سایه بوده، ولی روشن است که با برکشیده شدن پی در پی آقای وحید حقانیان در این 7-8 سال اخیر، درست به تناسب همین نقش علی اصغر میرحجازی کمتر و کمتر میشه. علی اصغر میرحجازی هم جزو تحریم های بین المللی است به دلیل نقشش در تمام جنایت هایی که علیه مردم ایران کرده. باری اصغر میرحجازی این وسط چی کار است امروز؟ طرفی داره بیت رهبری. تا چند سال قبل آقای میرحجازی نقش کلیدی داشت، یعنی هر جایی که میرفت همه میگفتن کلام رهبر اومد، یعنی حرفی که از دهن میرحجازی خارج میشد منتسب به این بود که رهبر جمهوری اسلامی گفته. آقای میرحجازی حتی سابقه در درون وزارت اطلاعات داره، حتی کسی هست که خیلی کلیدی و خیلی گسترده در رابطه با مسائل اطلاعاتی بین وزارتخانه ها، اطلاعات سپاه، حفاظت ارتش و نیروی انتظامی داره کار میکنه، ولی مسائل کلیدی تر مثل سپاه قدس و حوزه خارج از کشور مربوط میشه به آقای وحید حقانیان که این مسائل یه مقداری غیر علنی تر هستن نسبت به اون مسائلی که توسط آقای اصغر میرحجازی انجام میشه. به این واسطه آقای
حقانیان الان کلام زنده ای آقای خامنه ای هست. خب ببینیم، بریم پرده آخر. اما قبلش بهتون بگم پرده آخر خیلی کوتاهه، مثل همه پرده آخر، ولی توجه بکنین در این پرده آخر، ببخشید که مجبورم توضیح بدم قبلش، که اصلا سخنران، کسی که داره صحبت میکنه و محتوای حرفش اصلا مهم نیست تو این پرده آخر، مهم پشت سریشه. را مهدی جان نمی آیی تا ببینی آنان که امام و انقلاب را مانع ظهورت می دانستند امروز چگونه امام شناس و انقلابی شدند و از سابقون و مقربین امام را هم در خط امام نمی دانند. شب و روزگار خوش.